یاری فیض باری رودکی. دیهای نیکنات و درههای خوشمنظری آن در مثال غولبیکی باستانی با رنگارنگی کوههای سربلندی اطراف و جلوه های طبیعت ناتکرارشان کس را شادمان و بالی در روح می گرداند. شنیدن آوای رود کوهی قلب آدم را گویا می کند. با هزار رنگ و هزار آهنگ غزل می گوید و سرود می خواند. کوهی تور و کوهی بیل، گلگون و سوخته، سرریز و بوس های دراز. در بغلی همین قله های گنجدار و تاجدار بسیار فرزندان اصیل خلق تاجی، عالمان و ادیبان، صاحب نظران و صاحب هنران، قلمکشان و سخنوران به دنیا آمده، هر کدام با آثار ناب و بیبهایشان جوهر علم و ادب صاحب خیردی را خلاصه کرده، با آفریده ها پژوهش و تحقیقات های خیش اثرهای ماندگارشان از قعر اقیانوس های علم و ادب مروارید و دردانه های بیشمار گیرد آوردند و پیشکش مردم هواداران علم و معرفت گردانیدند. دانشمند معروف، مورخ موشیکاف، کشاف و قلمکش ماهیر، دکتر علم های تاریخ عبدالستار مختارف، زاده گذری رباط محلی غربی که دیهای نیکناتی پنجکین که باستانی است. سنگ دارد یاد ای هم درد کوهستان، زهر کوهی صدا آید کجا آن مرد کوهستان. از یادها، از یادها. فاتح مختارف فرزند بزرگ عالمی پرکار پروفسور عبدالستار مختارف در زادگاه پدر غربیک خوشاب و هوا، سردال و درخت و فراوان حاصل و فیض بار، نگاشته های شاعر شهیر لایق شیرعلی را زیر لب زمزمه می کرد و از قصه های پدر می گفت. پدر از فرزند کوهستان بودن افتخار داشت و حکایت او از تاریخ زادگاه و ایام طفلی و نورسی، دوره جوانی و دانش اندوزی و زندگی شایسته و عمری بابرکت در راه علم و معرفت همیشه پیش نظر پیوندان و نزدیکان و عزیزان و هواداران علم معرفت است و پاس خاطر او را گرامی می دارند. عبدالستار مختارف
12 ایونی سال 1938 پای بر عرصه هستی نهاده است. پدرش مختار استای حراد هنرمند چیره دست بود و در وادی کشتود شناخته و نامدار. طفلی و دامان مادرش دلارام بن جمعبای و گذشت ماه ها و سال ها در آغوش طبیعت گلریزی غربیک. Москва, передаем важное правительственное сообщение. Амаги 3 сал дашт, ки джанги бузурги ватани сар шуд. Салхай нас, сахти в вазни ниха, ва марги набахангам падар, аз бимари вазнин, дар махи марти сал 1943. جنگ ادامه داشت و روز تا روز زندگی وزنی می شود. بسیار وقت بچگیش با خوشه چینی ها می گذشت. با دامنی پر از خوشه از دامنی صحرا، از بینانی و گرسنگی ساکنان دیه اذیت می کشیدند. زنده یاد عبدالستار مختارف در یادداشت های خود مردی راه آن روز و روزگاران را به قلم داده آورده است. نان نداشتیم، آن را هفته یا ماه ها نمی دیدیم. مادرم دو سه دانه زردالوی خوشک یا چند دانه توت مویز را به دهانم می گذاشت و سانی مرا دلتهی می کرد که خوابم برد. در پهلویم نشسته الله می گفت و می گریست. از بس که تاریکی بود من جاری شدن اشک او را نمی دیدم و می گفت خواب رو بچیم، خواب رو، سر بالین می بردارد. جگر بنده خوابت برد الله. نوابسته به دشواری های مالیوی دوره های بعد جنگی که آدمان زیاد از گرسنگی تلف می‌یافتند و اهل دیهه نیکنات نیز همین احوال را از سر می‌گذرانیدند. عبدالستار به مکتب دیهه رفت. سال 1947 به کتاب و دفتر پایفزال نداشت. طاقت می‌کرد تا آن روزی که مادرش از نمد پایفزال دوخت و پایهای دردمندش کمی راحت دیدند. 3 آگوست سال 1951 عبدالستار 13 ساله همراه رفیقانش میرزای شادمان و شکور نورالله رو به شهر آوردند. به عباره خود عبدالستار به خانه بچگان شهر پنجکند. حتی پدر و مادر آنها از ترک دیه کردن فرزندان بیخبر بودند. همین طور خانه بچه ها مکان درس آموزی عبدالستار و همسبقانش گردید. غربیک بسیار جای خوشمنظره از سه طرف که ها دریا از بینش میگذره. در همین جای خوشمنظری لالزار، در همین جایی که جای دوست داشته ترین شاعران انصاری عبای بود، من همراه عبدالستار در تیرماه سال 38 در سال پلنگ به دنیا آمدیم. عبدالستار از من 40 روز پیشتر تولد شده بود. بنابر همین در هر واخوریه هایمون، در هر نشست های من بعدمون، من اون کس را اکا می گفتم، زیرا که از من 40 روز کلانتر بودم. خیلی بعد از دوره راه کردیم و که سر شد در همون غربیک، هی عبدالستار در اون طرف دریا برند و ما در این طرف دریا. همین راهگر که شدیم، همین
با همدیگر سر کردیم که بازی شد بچه‌های بچگانه و ای دوره جنگ سر شد. این وقت ما 3 ساله بودیم من بگیم. خیلی در 7 سالگی ما سال 45 نیاید سالهای وزن جنگی به همه معلوم تصویری به یکون حجت نیست همش. وزنیم بود عبدالستار به خانه کودکان دهی سناوات مرکزی جماعت دیهات ریدکی بود آمدن. من با مکتب دیهات ماندیم. ما 2 سنف هم را خوندیم. بعد آن کس به خانه بچگان آمدن. ما در دیهات ماندیم. پس از خانه بچگان ما دویم همین چی میگویند؟ شب خود زبق کودکی میر کودکی که بود دویم به سناوات رفتن نامدیم 2-3 کلومتر از مدر بود و میخوردیم. بعد به خانه مکتب اینترنتی شهری پنجکند آوردن. در مکتب اینترنتی شهری پنجکند آمدن خوندن. من دوره خوندن ما به قطعی نظر که شرایط نهایت وزنین بود. قطعی نظر که معلمان نمیرسند. کتاب درسی نمیرسند. رچکن نبود. ما بطا حالت های میشود که لخچه را بر کرده. لخچه را بر کرده می نمیشتند. در همون سال ما بخوندن و این با آموزی شرق بی اندازه داشتند. ذوق بلند، قابلیت فوق‌العاده درک کنی، خاکساری و خصلت‌های خوب انسانی عبدالستار مختارف هنوز سال‌های تحصیل در خانه بچه‌ها مکتب رقمی 1 شهر پنجکین که نام استالین را داشت عیان می‌گردیدند. راه من بعد انتخاب کرده این مفصوف راه دانش بود و همین راه او را سال 1957 به فکولتیت تاریخ و فیلولوژی اونیورسیتیت دولتی تاجیکستان حالا دانشگاه ملی تاجیکستان آورد. دانشجوی فعال بود، اعلا می‌خواند. در سرشت و فعالیت عبدالستار دانشجو استعداد کامل، بینش عمیق، ادراک دقیق، وسعت جهان بینی و تفکر تعلیمی که محصول دانش اندوزی و استعداد فطری است عیان می‌گشت و او را میان همسبقان انگشت نما می‌کرد. دانشجوی فراخ نظر بودنش پیش استادان فکولته و دانشگاه روشن می‌شد و در نشست و محفل‌ها، کنفرانس و چاره‌بینی‌های علمی و فرهنگی فعالانه شرکت داشت. برآمد ها میکرد. عضو محفلی تاریخی خلق تاجیک بود که راهبریش را استاد برکمال، مورخ برجسته، اکادمیک ظریف رجبوف به عهده داشت. از این رو مهزمین عالم معروف عبدالستار جوان و دانش طلب را به شاگردی پذیرفت. من بعد همچون سرپرست او را به شاهراه دانش اندوزی و قلمکشی و علم و معرفت برد. برابر تحصیل در اونیورسیتیت عبدالستار قلم به دست می گرفت و در گزیت دیواری فکولتیت تاریخ و فیلولوژی دانشگاه نخستین خبر و گزارش هایش را پیشکش خوانندگان می کرد. همکنون فعالیت ژورنالیستی او آغاز یافته، به تعبیر خود استاد ملکه مقاله نویسی و روزنامه نگاری را صیقل می داد. نگاشته هایش در روزنامه و مجله های جمهوریوی نیز نشر می گردید. از طریق رادیوی و تلویزیون کشور صدا می دادند و مفصوح از ثمر کارهای هنوز شاگردانه ژورنالیستیش می بالید. افتخار داشت. برابر ختم موفقانه اونیورسیتیت دولتی تاجیکستان عبدالستار مختارف باید در وزارت معارف جمهوری به حیث اینسپکتور ساحه به کار می پرداخت. البته با تفسیه با راه خط دانشگاه
ولی صحبت طولانی با ژورنالیست وقتی روزنامه کامسمال تاجیکستان قلمکش شناخته عبدالمجید زمانوف، همکاری های عبدالستار با اهل ایجاد گزیت او را به همین اداره آورد و 19 مارت سال 1962 به حیث مدیری شعبه مکتوب ها به کار سر کرد. در نزد استادان و قلمکشان وقت روزنامه، خاصه سرمحرری آن بابا خدای دادف و بعدتر سرمحرری نو روزنامه مطیع الله نجمی دینف، شاگرد صادق و باوفا، جوان آینده دار و امید بخش بود. بهترین و خواناترین مقاله های پوبلیسیستی، گزارش و آچرک ها می نویست. میدان ایجادی خیش را وسیع تر می کرد. توسط نگاشته های پرمحتوا و تحلیل و تدقیقات ها عمدترین موضوع مسئله های زمان، خاصه مسئله های داغ روز را مورد بررسی قرار می داد. عبدالستار مختاروف بعد ختم دانشگاه دولتی تاجیکستان قدم اولی خود را بر روزنامه‌نگاری گذاشتند و اولین فعالیت روزنامه‌نگاری آن کس در روزنامه کامسمال تاجیکستان که امروز جوانان تاجیکستان میگوییم روزنی آغاز میگیرند. قلم عبدالستار مختاروف از نگاه روزنامه‌نگاری نهایت تیز بود و دیدشان دیدی عمیق بود و نگاهشان نگاهی باریک بینی خلاصه کننده ها داشت. خودشان باری چنین یاد کرده بودند: در مکتبی 7 ساله دهه تحصیل می کردم. باری معلم زبان و ادبیاتمان محمدی احمد 2 بیت از گرشاسنامه اسدی خواندند که این بود: با فرهنگ پرورچداری پسر، نخستین نویسنده کن از هنر، نویسنده را دست گویا بود، گلی دانش از دیلش گویا بود. و گفتم که به معلم سوال دادم و پاسخ آن را جستم. معلم گفتند که نویسنده این شخصی است که با قلم، با کاغذ، با اندیشه های بکر کار میکند، کار میبرد و آن چیزی که در روی کاغذ نوشته می شود البته این فسرده نمی گردد، از دست به دست می رود، در روی کاغذ می ماند و من بعدینگان هم از آن استفاده می برند. همین بود که مهر محبتی همین سخنان استاد به من اثر کرد و من به فکولتیت فیلولوژی و تاریخ دانشگاهی دولتی تاجیکستان آمدم، آن را ختم کردم و در نوبت اول روزنامه نگار شدم. چون که علاقه می توانستم من خبر، اوچرک و دیگر ژانرهای ژورنالیستیک را از روی توان خود روی کاغذ بیارم و آن را در روزنامه ها نشر کنم. وقتی که صحیفه های روزنامه و مجله های سال های 60-70 عصر 20 تاجیکستان شوروی را ورق می زدیم، از ذوق بلند ژورنالیستی استاد عبدالستار مختاروف پرکار برخوردار می شدیم. از روزگار پرمحصول، از همقدم مردم و جمعیت، از فعالیت صاحب قلمی که موضوعات زمان را همه طرف از خود کرده، برد و باخت جماعت را در قالب ژانرهای پوبلیسیستی انعکاس و بررسی می کرد. عکس مذکور تاریخی است. عبدالستار مختاروف هنگامی نوارگیری سوژه یا فیلمی مستند. انا همین طور در رشته های گوناگون روزنامه نگاری قوه آزمایی می کرد، نوار می گرفت، به هنر عکاسی هم شغل داشت. او رپورتیر بود. فعالیت من بعدی عبدالستار مختاروف به حیث روزنامه نگار در مجله کمونیست تاجیکستان و روزنامه تاجیکستان سویتی ادامه می‌یابد.
نشریه های مذکور برای او چون مکتب ایجادی تأثیر رسانیدند. مفصوف از کارهای ایجادی در روزنامه کمسمان تاجیکستان که بیشتر فعالیت داشت و در این درگاه مقدس به گفتش الفبای ژورنالیستیکا را از بر کرده است، زیادتر قصه می کرد. عبدالستار مختارف، روزنامه‌نگار سرمحصول و پرکار، عالم و دانشور و آموزگاری صاحب نظر. او هنوز از سالهای دانشجویی عضو محفل‌های علمی دانشجویان در مثال محفلی تاریخ خلق تاجیک بود و از استادان زبردست ظریف رجبف، ملا ارکایف، پولاد بابا جانف، مقصود شکورف، علاءالدین بهاءالدینف، عالمان برجسته روس ایوان سکربگاتف، آنا چیمیتا سبق آموخته، صاحب علم و معرفت و تجربه شده است. با کمک و دستگیری استادان، شوق و رغبتش روز تا روز به آموزش این بالاتر می گرفت. آنو سالهای تحصیل در اونیورسیتت دولتی تاجیکستان، اکادمیک ظریف رجبف با دانش اندوزی و تحلیل و تدقیقات ها مقاله های علمی عبدالستار مختارف مراق ظاهر کرده بود. معروضه او در موضوع از خودکنی زمین های بیکار خابیده دلورزین در محفل علمی بهای بلند گرفت. در محفل تاریخ خلق تاجیک با راهبری ظریف رجبف در موضوع وضع سیاسی آسیای میانه در عرفه ضبط روسیه معروضه این می نوشته سزاواری بهای بلند منقیدان و کارشناسان شد. شادروان در یادداشت‌هایش آورده است: این سخنرانی راه مرا به قله‌های بلند علمی تاریخ منور ساخت. واقعاً عبدالستار مختارف اکادمیک ظریف رجبف را استاد و رهنما و راه بلد و مصلحتچی در خانش و دانش اندوزی در پژوهش تدقیقات ها می دانیست. پدری معنوی می خواند. و مصلحت این شخصیت معروف پیوسته با فعالیت روزنامه نگاری پژوهش را فراموش نکرد. ادامه داد. ابتدای سال 1969 اسپیرانت کافدری تاریخ اسیسیر اونیورسیتت شد. عبدالستار مختارف و دکتر علم های فیلولوژی پروفسور اسدالله سعدالله در مقاله شان راجع به زندگی نامه، آثار علمی و ادبی عالم معروف مورخ برجسته ظریف رجبف که سال 1981 در روزنامه تاجیکستان سویتی نشر گردیده بود آوردند. وی یکمین رکتور اونیورسیتت دولتی تاجیکستان بود. او از یکمین فرستادگان علمی تاجیکستان به مشورت های آسیای میانگی، عمومی اتفاقی و بین الخلقی، نخستین لوریت مکافات دولتی ریسپوبلیک سویتی سوسیالیستی تاجیکستان به نام ابو علی ابن سینا بود. علم تاریخ شناسی ریسپوبلیک ما در حقیقت علم خوشبختی بوده است که به مانند بابا جان غفوروف و ظریف رجبف وارثان خود را پیدا کرد. برای من بسیار باعث خرسندی، برای من یک شرف و سعادت بزرگ نصیب گردید که ما با استاد عبدالستار مختارش سالهای زیاد همکار بودیم در فکولتت تاریخ دانشگاه ملی تاجیکستان. قابلیت فوق‌العاده مقاله نگاری، قابلیت فوق‌العاده تحریر مقاله ها استاد را از جانب علمان نمایان جمهوری، از جانب استاد اکادمیک ظریف رجبف
академик Соли Ашурич Раджаб. Абсур шогирди маҳбубашон буданд. Дақиқан иттилоъ доранд ки ҳамчун фарзанд медонистанд ва дӯст медоштанд. Абсатор Мухторишро ҳам оилашон дӯст медоштанд. Ҳатто вақте ки Москва ҳиҷрат карданд, академик Зарифшон борҳо рафта аз аҳволи академик хабар мегирифтанд. Дар ҳамон ҷо дар Москва чандин вақт бо ҳамроҳи устод бо баъзе дастхатҳои худро нишон медоданд. То охири умр академик дар симои Абдусаттор Мухтори як шогирди бисёр маҳбуб, шогирди дӯстдоштаниро доштанд. Устод Абдусаттор Мухторов тавассути нигошта ва мақолаҳои пурмуҳтаво ва таҳия ва омодасозии филму барномаҳои телевизионӣ, зиндагӣ номаю корномаҳои фарзандони баруманди тоҷик шахсиятҳои маъруфро ба қалам медод, баҳо мегузошт. Дар мисоли хидматҳои таърихии Бобоҷон Ғафуров, Ширин Шошоҳ Темур, Чинор Имомов, Носир Саидов, Саид Носиров ва дигар абармардони зиндаёди тоҷик. از همه حصه بزرگی فرزند ملت ما دران است که و در کاری تقسیمات ملی معموری آسیمانه اشتراک کرده در راه تشکیل شدن جمهوری تاجیکستان جانبازی ها نموده است. ماه اپریل سال 1933 با تشبث کمیسریت خلقی SSR در شهر لنینگراد کنفرانس علمی عملی آید به آموزش قواهی سیاسال کنندهی تاجیکستان برپا کرده بود که در آن سروران حکومت شورا، آلمان برجیده، اینچین نمایندگان حکومت رسپوبلیک ما، وزیران و دیگر راهبران اشتراک کرده بودند. خرسندی آور در آن بود که ناصیروف سید توربایش در اینجا معروضه نموده در باره پیش آمدهای رسپوبلیک ما بسیار سخنهای عجیبی گفته بود. فعالیت عبدالستار مختارف به حیث آموزگار از ماه سپتامبر سال 1970 در فکلته تاریخ یونیورسیتی دولتی تاجیکستان آغاز می‌یابد. واقعا پیشه آموزگاری را نیز شغل دوست داشته‌اش می‌دانست و سالهای زیاد به دانشجویان درس داده است. از سالهای اول فعالیتش همچون آموزگار دارای دانش وسیع و ملکه مهارت آموزگاری بودنش را نشان داده صاحب آبرو و احترام عموم گردید. همچون استاد دانشمند و صاحب دین و مصلحتگر و راهبلد جوانان نام برآورد. میخوام از یک فرموده نویسنده و مردم شناسی افغانستان نجیب مایل هیروی یادرس شوم. فرموده دارند میگویند معلم رهبر و کارش بزرگ و فکری او والا بود، شغلش مقدس زان که دارد دانشان در بر و چشمی کم مبین او را که او مرتوده را روح است. معلم محترم باشد به هر آیین و هر کشور. واقعاً من به این گفته‌ها خیلی موافقم و اطمینانم کامل است که معلم در همه دور و زمان و در همه آیین و در همه کشور همیشه محترم بودند، صاحب احترام بودند و استاد عزیز من پروفسور عالم شناخته تاجیک مورخ ورزیده عبدالستار مختاروف از زمره آن همون نفرانی بودند که بسیار در جامعه تاجیکستان صاحب احترام بودند. من یاد دارم که باری نخست چون به اودیتوری ما وارد شدم گفتند که من با شما از فن تاریخ خلق تاجیک درس میگویم. تاریخ بسیار جبهه است
ولی من تاریخ ملتی صاحب تمدن و صاحب معرفت عالم شرق را برای شما میگویم. باقی از شماست که آن را چگونه حفظ میکنید و چگونه آن را از بر میکنید. و راستی این اولین سخنانی بودند که در ضمیر دل هر یک نفر ما دانشجویان جا گرفت و ما تا آنجا توانستیم پیوسته از مطالعه و از درس‌های استاد عزیزمان برخوردار شدیم. تقریبا 25 سال همنشینی که با اون کس داشتم از همون زمانی اسپیرانتی تا آخری روزگار استاد، در این فعالیتی بیش از 60 ساله که در جمهوری داشتن، در سه جاده اساسی، یکی تدریس در دانشگاه، دیگر فعالیتی روزنامه‌نگاری و سوم یکی از فعالان جمعیت دانش بودند و تمام جمهوری را گویا که در نوردیده بودند. و من مشاهده کردم که استاد تقریبا نمک پرورده خانی تمام تاجیکستانیان هستند. وقتی امتحان میشد تقریبا هر دانشجو وقتی میفهمیدند که مثال از یگان منطقه است، حتما میگفتند. و تقریبا در 80-90% ما متوجه میشدیم که دانشجو یا پدرش یا باباش یا عمکش میشناسند. یعنی تقریبا تمام جمهوری برای اون کس آشنا بود، تقریبا هیچ کس بیگانه نبود. و مهم از همه این که آدمی نمکدان بودند استاد در دانشگاه در زمانی تدریس، با اینکه بسیار استاد سختگیر بودند، لیکن اصلا به دانشجو هیچگاه قصد نمی گرفتند. و همه وقتی که از صلابت اون کس بعد بسیار برای همون موادی که استاد درس می گفتند، به خاطر مطالعه زیاد و تدریسی پیوسته، یعنی زیاد از 40 سال در دانشگاه 45 سال در دانشگاه تدریس کرده بودند، تقریبا بسیار مسلط بودند. و دانشجو تو امتحان اصلا همیشه میترسید که ما چیکار میکنیم، لیکن وقتی در وقت امتحان میدید که این کس از اون کس مهربونتر، از اون کس غمخورتر، به دانشجو کسی دیگر نبود. در برابر آموزگار صاحب کسب و صاحب هنر بودن، مبسوط فعالیت علمی و ایجادیش را که دل به این به کتاب بسته جوهری هستی خود را از پژوهش و دانش میافت درخشان میکرد. پیوسته با درخش استعداد دنبال کارهای علمی می گرفت و یکی پس دیگر به کشفیات دست می زد. او علم را جوهری شریف می دانست و همیشه زمزمه داشت. حاکمی ملک سلیمان است این، جمله عالم صورت و جان است این. زحمت های عبدالستار مختارف در راه این بی نتیجه نماندند و سال 1970 رساله نامزدیش را در موضوع انکشاف این در تاجیکستان سالهای 1946-65 به حمایه پیشنهاد کرد و با دفاع آن در تاریخ 18 فوریه سال 1971 صاحب عنوان نامزدی علم گردید. مفصول پس از دفاع رساله نامزدی مرحله دیگری فعالیت علمیش را آغاز نمود و سال 1974 موضوع رساله دکتری را با عنوان بلند شدن قابلیت مهنتی و جمعیتی دیخانان تاجیک در سالهای 1961 و 1980 بنقشه گرفت. مسکو، سال 1981. استاد عبدالستار مختارف در کورس تکمیل اختصاص آموزگاران فن تاریخ فکلته تاریخ اونیورسیتیت دولتی مسکو به نام لمانوسف و با استادان برجسته علمی تاریخ، کارشناسان ساحکی در مرکز در پایتخت SSSR کار و فعالیت داشتند از نزدیک شناس شد. با دستگیری آلمان معروف کوکوشکین، ودوین، سیلونسکای رساله کار دکتریش را به تقریض سپارید. مورخ ورزیده دیهات شناس مشهور وقت آنا چیمیتا رساله را خوانده بهای بلند داد.
محاکمه رساله این تاریخ نگار دانشور در مسکو که بعضی از مقریزانی خودبین این را نمی خواستند و با هر بهانه کارهای علمی استاد را جهت حمایه رساله دکتری کشال می دادند، باعث خرسندی استادان و همکاران خاصه اکادمیک ظریف رجبوف گردید. به عبدالستار مختارف میسر شد که سال 1991 رساله دکتری را دفاع کند. استاد قلمی خوب داشتن و سالهای زیاد که در اداره های روزنامه های جمهوری کار کرده بودند. در روزنامه یک وقت کمسامانی تاجیکستان بود و بعد جوانانی تاجیکستان شد. فعالیت ژورنالیستیکشون از همون روزنامه ها آغاز یافته بود. از همون کرسی ژورنالیستی با قلم ژورنالیستی با دانشگاه ملی آمدن. یک موضوعشون هم رساله نامزدیشون، نامزد علمی تاریخ درباره سهم جوانان تا تحول اقتصادیات کشور بود، هم رساله دکتریشون در موضوع تحولات اقتصادی در ساحه کشاورزی تاجیکستان بود که از طرف عالمان بهای بلند گرفت و سزاوار عنوان درجه دکتر علم تاریخ گردیدند. مردمی که عالمای خود آدمای ایران شهر مبارد را اعتراف میکنند، یکی از همین انسان ها استاد مختارف بودند. ما چلوی طولانی اون کس را میشناسیم، همسایه بودیم، دوست بودیم و صحبت های صمیمانه اون کس را من خیلی در یاد دارم و بسیار صحبت های عجیب داشتند. اون من برای عالم نمایان سه معیار اساسی لازم است: این فضیلت، ارودیسیا، فعالیت علمی، مکتب علمی. همه همین معیارها با استاد عبدالستار مختارف خاص بود. پهلوهای تاریخ معاصر، تاریخ گذشته را خیلی خوب می دانستند. پروفسور عبدالستار مختارف روزنامه‌نگار وسیع نظر، یکی از تشکیلاتچی علم های تاریخ در تاجیکستان، شخصی دلاغاه و فاضل، از خود آثار زیادی علمی و پوبلیسیستی گران مایه و سودمندی به میراث گذاشته، بیشتر از 500 مقاله و اثرهای خرد و کلان را به قلم داده است. نشر پیوسته ای اثرها، نگاشته های پوبلیسیستی و مقاله های قیمتی بلند علمی داشتهش از دانش و تحقیقات های گوناگون جبهه و مکمل و پر ارزش او شهادت می دهند. آفریده های مقلمانه و کتاب های نوشته این صاحب قلم پرکار از قبیل مرد راه، آچرک های تاریخ تاجیکستان سویتی، سامانیان، زمان و مکان، زنده و جاوید، در راه صداقت، مشعل افروز، حاشیان رادمردان و ده های دیگر از جانب دانشوران و کارشناسان و ادیبان و روزنامه‌نگاران که گلخنی سخن، گلخنی این ادب را نه تنها در تاجیکستان بلکه بیرون از حدود آن فروزان نموده، برسه بلند برداشته اند، بهای بلند گرفتند. دکتر علمی فیلولوژی پروفسور اسدالله سعدالله در مقاله پرمحتوای خود مورخ از غوربیک، خاطره هایش را از همکاری و همنشینی ها، از دستاورد های علمی و پوبلیسیستی عبدالستار مختارف که در کتاب چراغ معرفت نیکنات جای گرفته است به قلم داده است. در مقاله مؤلف از تاریخ نشر کتاب سامانیان، زمان و مکان که باری نخوز سال 1995 در جریده تازه تأسیس وطن پرور به دست خوانندگان رسیده بود یاد رس شده است. واقعا روزنامه مذکور با تشبث ژورنالیست ماهر و موقلم عبدالستار مختارف
سال 1995 در تشکیلات مددگار مدافعی جمهوری تاجیکستان روی نشر آمد و استاد اولین سرمحرر بود و تا پایان عمر در آنجا کار و فعالیت داشت. پروفسور اسدالله سعدالله از تحقیقات دکتر علم های تاریخ محقق دور نظر عبدالستار مختارف در کتاب سامانیان زمان و مکان آورده است. بعد چاپ و مطالعه سامانیان زمان و مکان در نقشه محقق دیگرگونی های کلی به عمل آمد. با مصلحت دوستان عبدالستار به طرز دولتداری، ساختار دولت سامانیان، نیروهای انتظامی، علم و فرهنگ، تجارت، اساسهای حقوقی آن دولت بیشتر اعتبار داده مقاله را به رساله تبدیل داد. 14 اپریل سال 1997 فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آید به جشنگیری 1100 سالگی دولت سامانیان به موقع اجرا رسید. عبدالستار که 3 باز پی تحقیق تاریخ دامنه‌دار دودمان سامانیان بود، فرمان سرور دولت صاحب استقلال تاجیکان به او روح و الهام تازه بخشید. استاد در سالهای 60 و 70 که کار علمیشان اصلا به انجام رسیده بود، 60 و 70 و اولی 80 متخصص زمان شوروی بودند. و زمان شوروی اصلا من با وقتی که برای ما درس میگفتن ما تعجب میکردم، میگفتن که مثال ناحیه شوراباد یا که ناحیه اش در فلان سال به هر یک سری اهالی تا رئیس‌ترین آمار میدونستن، برای به سر یک اهالی اینقدر مثال نان راست میومد یا اینقدر مثال حق زحمت. و گذشته از این وقتی که در سالهای آخرین حکومت شوروی که مثال مسئله ملی و جنبش های ملی و حرکت استقلال خواهی سرداد، استاد از زمان شوروی برگشتن به عصر میانه و در نوشتن در تحقیق آثار عصر میانه کم این خیلی اتفاق میفتد که یک آدم زمانش تغییر دهد و این خیلی موفق شود. و در زمینی دولتداری سامانیان کتاب نوشتن و کتابی بسیار خوب هم نوشتن، کتابی سامانیان زمان و مکان که چند 4-5 بار نشر شد و هر نشرش یک ویژگی استاد این بود که وقتی که کسی یا یک ادبیات شناس یا یک مورخ یا یک نفر دانشمند ساحه جغرافی نظری به استاد میگفت، میرفتن تحقیق میکردن و هر نشری اگر شما سامانیان زمان و مکان ببینید بهترای بیشترای و تکمیلتر یافته است. یعنی در تا آخرین لحظه های عمر استاد در آموزش بودن و این از یکی از کتاب های خوبی که به حیات همان دوره قرن ده دولت سامانیان بخشیده شده است. در این کتاب در برابر نشان دادن ریشه های اولادان اهل سامانیان و تا رسیدن به اسماعیل سامانی تا به احمد ابن دوی سامانی و غیرها معلومات های خیلی جالب و روشن است. در برابر این در این کتاب خیلی روشن فهما و به درجه لازمی در باره دفتر وزیران دولت سامانیان سخن رفته است که این هم از نظری عبدالستار مختاروف اندیشه های بکر و تازه و خوبی را در خود فراهم آورده است. کتاب تاریخ خلق تاجیک، اثر مذکور محصول قلم دو تاریخ نگار خلق تاجیک عبدالستار مختارف و اسلم شاه رحمت اللهیف. کتاب مذکور تاریخ خلق تاجیک را از دوره های پیدایش انسان تا سال 1753 یعنی تا زمان بسر قدرت آمدن سلاله منغیتی ها در بر می گیرد. با تعبیر عبدالستار مختارف تاریخ خلق تاجیک اقیانوس بیکنار است، هر کس در آن زورق راندن نمی تواند. از این رو ما تا کنون برای مکتب های میانه و عالی آید به تاریخی میهنمان اثرهای شایسته نداریم و دست زدن به تألیف کتاب مذکور، کتاب درسی برای تاریخ نگاران و محصلین، برای علاقمندان تاریخ غنی و
بسیار هزار ساله همراه عالم و پژوهشگر ممتاز اسلم شاه رحمت الله است. هنوز سال 1987 آنها کتاب دیگری درسی را با نام آچرک های تاریخ تاجیکستان سویتی چاپ کرده بودند. یکی اثر خواهی چون که کتاب استولی بسیار علمون می باشند این تاریخ خلق تاجیکی با همکاری با اسلم شاه رحمت الله رفیقشون نویسته بودند. یکی از در بین تاریخ شناسان یکی اثر های مهمترین می باشد. بزرگترین کتابی که استاد تالیف کردند و امروز در مکاتب عالی در دانشکده ها مورد استفاده استاد قرار دارد این تاریخ خلق تاجیک می باشد که دسترس خوانندگان گردید و از جانب محققان از جانب طالب علمان بسیار بهای بلند گرفت. استادان شاهدان وقت شاگردان عبدالستار مختارف از باب دوستی و برادری او با اسلم شاه رحمت اللهیف قصه های زیاد دارند. در دوستی بسیار سرسپرده بودم. با استاد مرحوم استاد شادروان اسلم شاه رحمت اللهیف دوستی داشتم و همیشه در یک جا بودم و هر نفری که به اینو دید افتخار میکرد که اینو و شاید آرزو میکرد که این چگونه دوستی است که اینو دویم در یک جا میگردم و خودش هم گاه گاه یادآور میشد که اگر یگان وقت من تنها بینن میپرسن که کنی اسلم شاه همراهت نیست. عبدالستار مختاروف انسان خوب بودن و در پهلوی خود یک انسان باز خوبتری را در چهره اسلم شاه رحمت اللهیف داشتند. این دو نفر را وقتی که من میدیدم گمان میکردم که اینها دادر و برادران شیرخواره هستند. از یک معرفت بهره برداشتند، از یک طبق نان خوردند و مادر و پدر همدیگر را مادر و پدر همدیگر میدانستند و هیچ وقت من یکی را و دیگری را در مرکزهای شهر، در خیابانهای شهر تنها ندیدم. عبدالستار مختارف با نگاشته های پر محتوای و اثرهای بلند غایش نه تنها در تاجیکستان بلکه در بسیار مملکت ها خاصه جمهوری های گوناگون سابق اتحاد شوروی محبوبیت داشت. آفریده های موقلمانه و کتاب های نویشتش، مقاله های پر ارزشش با چندین زبان ها دسترسی اهل پژوهش و علاقمندان علم تاریخ نگاری گردیدند. برابر سفرهایی که به حیث ژورنالیست شناخته، عالم دقیق نظر و استاد جامعه شناس دوربین به فدراسیون روسیه، ازبکستان، قزاقستان، هندوستان، آذربایجان، ارمنستان و دیگر کشورها داشت، در کنفرانس و محفل ها برآمد ها کرده برابر دیدنی ها از این کشورها که در ساحه های گوناگون خواجگی خلق دستاورد های بزرگ را صاحب بودند، از این، از فرهنگ ها، از تمدن های جهانی چیزی می گرفت، باری می برداشت، با خود می آورد و به دیگران می داد. و تشنگان علم و معرفت، دانشجویان و شاگردان. ما بسیار همراه در بسیار سفرها بودیم، در سفرها در داخل کشور، در خارج کشور سفرها داشتیم، سفرهای علمی در ناحیه ها. در همون دوران شوروی علمان را، استادان را سفربر میکردند به منطقه های جمهوری برای خواندن لکسیه ها در موضوع های گوناگون. ما چندین مرتبه همراه استاد عبدالستار مختارف، همراه یک دوستشان، رفیقشان رحمت اللهیف اسلم شاه سفرهای زیاد داشتیم. هر دویشون که مؤلف هم کتاب بودن، کتاب تاریخ خلق تاجیک، مؤلف هر دو مؤلف هستند و خیلی در ترغیب و تشویق علمی تاجیک، سیاست امروزه حکومت کشور خیلی سهم کلان گذاشته بودند. در مقاله هایشان
در سخنرانی‌هایشان، در درس‌هایشان سیاست حکومت امروزه کشور را تشویق و ترغیب و دستگیری می‌نمودند. نمی‌دانم کدامین شیوه دشوار است در عالم. نفس در خون تپیده گفت پاسی آشنا. شکری که امروز ما در اطراف من این مرد بزرگ عالم برجسته تاجیک مؤلف بسیار ادبیات های تاریخی افسطار مختارف صحبت داریم. حیات این کس شخصا برای من راه بلدی کار و زندگی برای من بود. در هر یک صحبت هایی که با اون کس میشتیم و میگفتیم یک کیفیت دنیا، یک لذت دنیا، معنی دنیا را آدم درک میکرد. بسیاری وقت اگر با دوشنبه سفر میکردم همین وقت همراهشون پیاده خیلی دو میزدیم و من مونده میشتم، این کس مونده نمیشتم. یک روزی سوال دادم که عبدالستار مختاریچ و شما اینقدر دوشنبه پیاده گشتن نغز میبینید، چی میبینید؟ چی مونده نمیشید؟ بعد گفتن که برادر عزیزم شیرین شاه گفتن این پیاده گردی یک لذت دنیا دارد. امروز گفتن با این پیاده گردی خودم من لذت آبادی دوشنبه، هر یک تغییراتی در دوشنبه بودگی حس میکنم. شکری زمانه، شکری همین زمان و همین دور ما مردم ببخت بودیم گفتم که چنین راهبر انتخاب کردیم. در حیات گذشته در تاریخ چکپن که تاریخ شناس هستم، در تاریخ من این خیلی ترقیات تاجیکستان ندیدم. زیر راهبری فرزانی فرزانه ملت امامعلی رحمان ما به همین روز رسیدیم. یکی از خصلت های بهترین عبدالستار راستی، راست قبلی. بسیاری وقت بعضی من سلام می بود سیر طلبی به ستودینتان. بسیاری ستودینتان طلبی می کردن که چی این معلم به حال گریفته نمی شد. برای معلم یکان چیز لازم نبود و هیچ چیز محتاج نداشتن. یکان مقصدی من می گفتن همین ستودینتی من خاند به های خوب گیرد، دانش خوب گیرد. من از این فخر می کنم. دکتر علم تاریخ عبدالستار مختارف سالهای زیاد عضو جمعیت پهن‌کننده دانش‌های علمی سیاسی جمهوری تاجیکستان، عضو شورای دیسرتاسیونی دانشگاه ملی تاجیکستان، عضو کمیسی جمهوریوی جشنگیری دولت سامانیان، ترغیبگر غایه‌های بنیادکارانه و خردمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان بود. او عضو اتحاد ژورنالیستان تاجیکستان، برنده چندین آردن نشان و سپاسنامه های حکومتی، اعلاچی معارف تاجیکستان. تو مختار و اختری تابون علمی تاجیک هستند. در سالهای وزنین 92 اون کس همچون وطن دوست، همچون مبارز همراه خلق خود بودند و سیاستی پیش گرفته پیشوای ملت پرزیدنت محترم امامعلی رحمان را همیشه دستگیری میکرد و حکومت جمهوری نسبت این کس بسیار اردن و مکافات های بسیار سزاوار کرد. من میدانم که در یک سال دو اردنی حکومتی گرفته بودند، هم از جایی که در دو صفکار میکردن همچون پروفیسوری اونیورسیتی دولتی. من میکنم اکی عبدالستار بیاید شما رو همچون اعضای اکادمی شما همه طرفه نیه کن. من این کارو با اونقدر شوق ندارم یا خیلی مکافات دولتی جایزه سینو پیشنهاد کنید. اون کس
همین خاکسار بودن، همین چیزها رو گفتن که وقتش رسد بعد خودم گم میزنم میگفتن. در بسیار کشورهای بیرون از تاجیکستان آنکه رو میشناختن و اثرهای آن کس برای علمای تاجیک اثرهای نمونوی است. زندگی نامه استاد مختاروف برای دوستان شاگردان نمونه عبرت میباشد. نام آن کس جاوید. همیشه آن کس در دل ما جای گرفتن، همیشه یاد میکنیم. بسیار این خیلی ناتکرار بودن. من قید کردم میتونم که بسیار فرزندای نیک را تربیه کردن و هم فردوس جان، فریدون و یک چند دختراشون که موقعی در جمعیت اون موقعی مخصوص دارن. برابر دیدنی عکس حجت های عبدالستار مختارف یا نوار و ورق گردانی های اثرهایش، فرزندان، نزدیکان و عزیزان همیشه چهره کشاد و خندان، چشمان پر نور و خیردمندانه، پاک دلی و پاک وجدانی، خاک ساری و دلکشادی و غمخاری و مهربانی پدر را پیش نظر می آرند. اگر مادر سرچشمه خوشنشونده انسانیت محسوب بود، پس پدر پشت و پناه خاندان می باشد. سال 2019 در اولی سال ماه ینوار، در این سال پدر عزیز و مهربانم، قوت دلم، نور چشمانم از عالم چشم پوشیدن. وقتی که همراهی پدرم به سفر می رفتم، من فخر می کردم فرزند کلون اون خاندان بودم، برای که بسیار جایهای تاریخی رو من تماشا کردم، دیدم بسیار مدنیت خلق دیگر رو من آموختم. هر وقتی که به خانه پدر و مادرم می آمدم، پدر و مادرم مصلحتچی من بودم، چی در قبول کردن مهمان، چی در گسل کردن مهمان، چی در توی و معرکه ها، چی در تربیه کردن فرزند، با همه چی ما مصلحتگر بودن. به مصلحت اون کس ما کار نمی کردیم. من فخر میکنم از این خب پدر و مادر خودم. امر حق را حجت و دعوی یکیست، خیمه‌های موجودات های کیست، از حجاز و چین ایرانی ما شبنمی یک سن خندانی می بود. نبیری من امروز به حیات مستقی رفته اولی دومات ما حسین خدرش نقل دونستم، آموزگار بود، از آویلی آموزگار آدم های بزرگ می برام. همین از اون که گل پسندی شیرینی زندگی حیات پستی بلندی دارد، پستی بلندی دارد، همین به باید طاقت کرد. تمام هستی خود را برای تربیه نمودن فرزندان خود بخشیده بودند. ملایم ملایم گپ میزدند، اگر یکون دشواری و عمل می آمد به آن کس مراجعه میکردیم، با تمامی گویم وجودشون این حرکت میکردند که این دشواری حل شود. با نصیحت های خوبشون به ما گویم که راه زندگی را نشان میدادن. وقتی که مناسبت آن کس را با گویم که خاله می دیدیم، ما علاقه از آن کس، از آنها درس زندگی را یاد می گرفتیم که با زن و شوهر با هم دیگر چه خیلی مناسبت کنند، چه خیلی با هم گفتگوی کنند، با هم چه خیلی مهربانی کنند. تمام این چیز را ما در حیات، امین چیزی که ما با امین درجه رسیدیم، نوازی صاحب فرزندانی گویم که با عبری شدیم، صاحب فرزندان شدیم، همه این محض به شرافت دستگیری پدر و مادر بود. مروارید و فاتح، شهباز و منیژه، فردوس و زرینه، فریدون و فرح بانو، فرزندان استاد گرامی عبدالستار مختارف، آنها را در روحیه وطن دوستی و سازندگی، نیکی و نکوکاری، اخلاق حمیده و فضیلت انسانی تربیت کرده است. خود ما در دره زیبا منظره غربی که دهه نگنات قرار گرفتگیم، باعث افتخار است که پدر بزرگواری ما در این جا تولد شدند. همین طرف جای
تاریخی بود با یک وقت با دانشجوی آمده کفتکوی ارخیولوگی هم کرده بودن اینجا بسیار بازیافته و بفکرم یافته بودن و با دوستانشون بسیار با اینجا میمادن که وطنشون رو دوست میداشتن تاجیکستان رو دوست میداشتن و منظره خوبی وطنشون رو با یار و دوستانشون نشان میدادن علیمان اسلامشو رحمت اللهیف مومنشو نظرشویف اسدالله صدالله و میدونستم با اینجا میمادن و هم وقت وقتی با این کس میومدیم در با کوهو نگاه کرده زمزمه میکنه یک شعری استاد لایق گر زیستان گیراه ترسم از کوهستان نیستم فاتح پهلوان در ده ها مملکت های عالم از قبیل آلمان و پولشا فرانسه و امریکا ایران و ترکیه هندوستان و ژاپنیا قریب همه جمهوری های مشترک المنافع در مسابقه های ورزشی شرکت ورزیده شرف تاجیکستان را حمایه کرده است. شهباز بلند پرواز این عبدالستار مختارف دانش، نجابت و لیاقت را در خودش جمع داشت. او در اثر و نگاشته های علمی صحیفه های نارفشنی سرنوشتی خلق تاجیک را آشکار کرده آموزشی تاریخ خلق عزیزش را وظیفه مقدس خیش می دانست. او نه تنها از تاریخ سخن می گفت و تاریخ نیاگان را مکتب بزرگ مقدس می دانست بلکه خودش نیز نفسی تاریخ بود. دکتر علم های تاریخ عبدالستار مختارف رنج کشید، رنج برای راحت دیگران، با سخن جهانگیری کرد و گلخن علم و هنر را به عرصه بلند برداشت. با قلبی اسیانگر و زیبای پرست برای ملت، برای تاجیکستان عزیز و افتخار صاحب تمدنی تاجیکان، تا بفخرد وطن به هر ایام از هنرنامه های فرزندان.